به نام خدا. سلام دوستای عزیز، خوش آمدید به درس 19 زبان فرانسوی با فیض جان. درس 19 زبان فرانسوی با فیض جان مربوط به ساعت در زبان فرانسوی می باشه که چگونه ما میتونیم ساعت در فرانسوی بیان کنیم. Quelle heure est-il? Quelle heure est-il؟ یا il est quelle heure؟ اینجا متوجه دوستا باشید، در درس قبلا براتون تذکر داده بودم. اینجا ای بطن های کل، اغ، ای هم ایل یک جای تلفظ کنیم میشه کل، اغ، تیل. البته این ت امرا با ای یک جا تلفظ میشه، نه ای را با هم میجنگانیم، میشه کلاغ تیل. یا برش میگم ایله کلاغ، ایله کلاغ، ایله کلاغ. ساعت چند است یا ساعت چند بجه هست. خب پیش از که به گفتن ساعت شروع کنیم، بعض از موضوعاتی که مربوط به ساعت میشه اینجا براتون ذکر کردیم. لو ماتن صبح، لو میدی ظهر یا چاشت، l'après-midi بعد از ظهر یا بعد از چاشت، le soir شام، minuit نصف شب، une horloge البته به ساعت های دیوالی horloge میگن، une montre ساعت دستی، un réveil ساعت هایی که زنگ داره به خاطر بیدار شدن استفاده میشه، les aiguilles این اقربای ساعت به نام les aiguilles یاد میکنه چون دو دانه جمع است، پس اینجا لی استفاده کردیم و اینجا هم اس گرفته چون جمع است. minute دقیقه، heure ساعت، demi نیم، پیل دقیقاً دقیق یا فیکس، mois مانده یا کم. خب حالا چطور میتونیم بگوییم که ساعت یک بجه دقیقاً یک بجه است یا فیکس یک بجه است؟ برش میگیم il est une heure pile. il est چون اینجا بطن ای رو با هم یک جا تلفظ میکنیم، یعنی ای را il est تلفظ میکنیم، il est نه، il est une heure pile یک بجه فیکس است، یعنی نه یک دقیقه مانده نه یک ثانیه گذشته. پیل فیکس دقیقاً یک بجه است. il est une heure pile. خب حالا اگر 5 دقیقه از یک گذشته باشه چه قسم میگیم؟ اگر 5 دقیقه از یک تیر شده باشه یا گذشته باشه برش میگیم il est une heure 5. il est une heure 5 یعنی اول ساعت میگیم بعد از باز دقیقه را میگیم. ساعت il est une heure 5 ساعت چند بجه است؟ 1:05 دقیقه است یا 5 دقیقه از یک گذشته. خب حالا به می شکل میشه بگیم il est 2 heures، il est 3 heures، il est 5 heures، il est 6 heures و ادامه دیگهش همیشه به می شکل است، فرق نمیکنه. مثلا اینجا il est 1h15، il est 1h15. خب اینجا با دو شکل ما میتونیم بگیم. وقتی که از یک 15 دقیقه گذشته باشه یکی به می شکل میگیم il est 1h15 که 15 دقیقه از یک گذشته، یا برش ساده میگیم il est 1h15 و جای écart 15 استفاده میکنیم، مثل از اینی 5 15 10 به شکل. و جای از که بگیم il est 1h15 1:15 برش ساده میگیم il est 1h15 il est 1h15 1:15. اگر 1:30 باشه برش میگیم il est 1h30 il est 1h30 ساعت 1:30 بجه است 1:30 دقیقه. il est midi il est midi ساعت چند بجه است؟ 12 بجه است. حالا برش il est midi پیل بگوییم یا نگوییم
اگر 12 بجه بود و اگر بسیار دقیق مثلا سرش چیز کردیم بیان کردیم که میدی پیل هم میشه بگویم، مشکل نداره. یعنی دقیق فیکس 12 بجه است. ایله میدی ساعت چند بجه؟ 12 بجه است. خب در میدی هم مثل همی اینا، مثل 1 و 5 میگیم ایله میدی 5، ایله میدی 10، ایله میدی 15، یا برش میگیم ایله میدی اکار. مثل اینجا مربوط خودمش هر قسم خودمون خواستیم استفاده کنیم. به می شکل ازی ادامه داده میریم تا میدین می که مو شکل میشه تایی که میرسیم به بعد از ظهر. بعد از ظهر اگر اینو اگر چون در کشورهای غربی من ساعت ها 24 ساعته می باشه، برش میگه مثلا 13 بجه، 14 بجه، 15 بجه، 16 بجه، 17 بجه، 18 بجه، 19 بجه، به شکل حساب میشه. مثلا اگر ما بگوییم 13 که گفتی دیگه به شکل اتومات فهمیده میشه یعنی بعد از ظهر است. ایله مثلا میگیم اگر 13 بجه باشه میگیم ایله، به جای میدی میگیم ایله 13. اگر 14 بجه بود ایله 14. اگر 15 ایله 15. اگر 16 بجه بود ایله 13. به می شکل ادامه داده میریم. خب اگر مثلا اینجا هست ایله 1h05، ایله 1h05. هدف از یعنی همون ساعت 12:55 است. اگر ما برش بگیم ایله میدی 55 به شکل هم درست است، اما چون میدی 55 یعنی 5 دقیقه در یک مانده برش میگیم ایله 1h05. هر قسمه که شما راحت بده همون شکل میشه استفاده کنید. هدف از ایله 1h05 همون یعنی 12:55 دقیقه است، یعنی 5 کم 1 میشه. 5 کم 1 ایله 1h05 که ساعت یعنی 12:55 بوده، چون 5 دقیقه در یک مانده پس میگیم ایله 1h05 یعنی ساعت 5 کم 1 است. حالا در جدول توجه کنیم باش که براتون سفر کلانتر بسازم. کلور ایتیل ساعت چند بجه است؟ حالا اینجا شما ببینید در اینجا ساعت 1 بجه است، پس برش میگم ایله 1h. ایله 1h ساعت 1 بجه است. اینجا ساعت 2 بجه است، پس میگیم ایله 2h. ایله 2h به می شکل. اگر 3 بجه بود 3h، اگر 4 بجه بود 4h، اگر 5 بجه بود 5h، 6h، 7h به می شکل ادامه. بسیار آسان است. اینجا ببینید اینجا ساعت 1:05 است، یعنی از 5 دقیقه گذشته، پس میگیم ایله 1h05. ایله 1h05. اگر 10 دقیقه گذشته شده بود برش میگفتیم ایله 1h10. اگر 15 دقیقه میگفتیم ایله 1h15 یا ایله 1h15. اگر 20 دقیقه ایله 1h20. اگر 25 ایله 1h25. خب تا اینجا تا میرسیدیم به نیم، پس میگفتیم ایله 1h30. ایله 1h30 یعنی ساعت 1:30 بجه است به شکل. خب بعد از نیم میتونستیم بگوییم که مثلا میتونیم بگوییم که ایله 2h-25 یعنی 25 کم 2 یکم یعنی چون همون 1:35 میگفتیم ایله 2h-25 ایله 2h-25 یعنی 25 کم 2 به شکل. حالا شما به هر شکل که شما راحت باشه به اون شکل میتونید استفاده کنید. میشه استفاده کنید که ایله 1h35 یا ایله 2h-25 به هر شکلی که شما راحت احساس میکنید به اون شکل میشه استفاده کنید. اینجا ساعت چند بجه است؟ اینجا ساعت 7:10 است، پس میگیم ایله 7h10. ایله 7h10. اینجا ببینید شما اینجا دوستان ساعت 5 دقیقه در یک مانده، یعنی 12:55 دقیقه است. پس 5 دقیقه در یک مانده ایله 1h-5.
il est 1h-5. یا شما به این شکل استفاده کرده میتونید، یا ای که میتونید بگویید که il est midi 55. il est midi 55. یا اگر minuit بود میتونید il est minuit 55. خب اینجا دکم 7 است. il est 7h-10. il est 7h-10. ساعت دکم 7 است یا 6:50. میتونیم بگیم که il est 6h50. il est 6h50 هم به شکل، هم il est 7h-10 هم به شکل. il est 3h15. il est 3h15. ساعت 3:15 است. میشه بگیم که il est 3h15 یا 3h15. هر قسمی که خودتان خواسته باشه استفاده کرده میتونید. il est 5h15. il est 5h15. ساعت چند بجه است؟ 5:15. il est 3h-15. il est 3h-15. il est 3h-15. یعنی 15 کم 3 هست. 15 کم 3 هست. il est 5h-15. il est 5h-15. 15 کم 5 است. 15 کم 5 است. دوستان فرق از زیرا باید متوجه شده باشه. اینجا وقتی 15 کم 15 را استفاده کردیم، 15 کم 5 است، اینجا ای نمیگیم، لو میگیم، لو کر میگیم، ای کر نمیگیم. مثل که اینجا بود، اینجا مثلا il est 5h15. 15 کم، این 15 کم 5 بود، اما اینجا اگر بگیم 15 دقیقه 15 کم 5 ببخشید il est 5h15 5:15. اگر بگیم 15 دقیقه 5 مانده بود میگیم il est 5h-15. اینجا ای، اینجا لو. il est 6h30. il est 6h30. 6:30 بجه است. ساعت چند بجه؟ 6:30 بجه. il est 7h30. il est 7h30. ساعت 7:30 بجه. il est midi. il est midi. اینجا میبینید ساعت 12 بجه است. il est midi. اینجا میشه، اینجا مثلا شب است. il est minuit. il est minuit. نصف شب است. il est midi 20. il est midi 20. ساعت چند؟ 12:20 است. 12:20 است. il est midi 20. 12 چی است؟ 20 است. یعنی 12 بعد میدیش بعد از ظهر است دیگه. خود ظهر است، یعنی ظهر و 20 دقیقه است. 12 il est midi 20. il est minuit moins 20. il est minuit moins 20. یعنی 20 کم شب است. 20 کم شب است. یعنی 20 دقیقه در شب مانده. il est midi et quart. il est midi et quart. یعنی چند است؟ 12:15 ظهر است. il est midi et quart. 12:15 چاشت ظهر است. il est minuit moins le quart. il est minuit moins le quart. 15 کم شب است. 15 کم یعنی 15 دقیقه و 12 بجه شب مانده به شکل. il est midi et demi. il est midi et demi. یعنی 12:30 بجه است. 12:30 دقیقه. il est midi et demi. il est minuit et demi. il est minuit et demi. یعنی ساعت 12:30 بجه چی است؟ شب است. اینجا il est midi et demi 12 ظهر، اینجا هم 12 شب، 12:30 شب. خب این بود دوستای عزیز درس ساعت که زیاد مشکل هم نیست، بسیار آسان است. فقط متوجه مولکر
ال کر و دیگه ای که اگر 15 را گفتیم کر استفاده کنیم خب کر استفاده میکنیم، اگر نه 15 را نمود 15 میگیم. خب اگر بعد از ظهرم اگر به شکل 24 ساعته ساده گفتیم مثل 13 بجه پس میگیم il est 13. اگر 14 بجه بود میگیم il est 14. دیگه‌ایش هم مثل مو 1 بجه و 1 و 5 مثلا 13:05 13:10 13:15 به این شکل استفاده میشه. اگر به این شکل استفاده نکنیم پس میگیم il est 1h l'après-midi il est 12h l'après-midi به شکل. اگر به شکل 12 ساعت استفاده کنیم، اگر نه که به این شکل که رایج است اما به شکل 24 ساعته پس به این شکل 24 ساعته میگیم بسیار راحت 13h 14h 15h 13h 12 بجه 13 بجه 14 بجه 15 16 تا میرسیم تا نصف شب. خب دوستان، این بود درس امروز. تا درس بعد، خداحافظ.